عزیز خواهرای عزیز، مادرای عزیز، برادرای عزیز، امید که همایتان جور صحتمند باشین. در این شونه جشن موسیقی یا برنامه موسیقی همایتان رو خوش آمدید میگویم. همایتان صفا آوردین، زنده باشین. یک چند پارچه هم میخوانم آنگاه هزارگی. امید که مولید لطف‌پسندتان قرار بگیرد. یک تصویر، یک چکچک به افتخار یک چکچک دوستانه.
دل نازک دیگه زنده نباشه عزیزم دل سوگنده نباشه دل نازک دیگه زنده نباشه عزیزم داد از عشق از ندیده از مواری ندو بنده نباشه از مواری ندو رفیق نباشه از مواری ندو بنده نباشه یار مشوی بری خانه دیگه بیرار مشوی بری خانه دیگه بیرار مشوی علی سهر خدا کنه یار مشوی بری خانه دیگه بیرار مشوی بری خانه دیگه بیرار مشوی خدا کنه تشكر